ماشین لباسشویی ناری؟ اونور یا همیشه اویره او در او حدی نیست که خان لباس بپوش. من قرار نبی امروز بهت و چی؟ خواستم برم دیگه خب کار دارم کارم انجام بدم.
دنبال چی کردی؟ من سر ازدواجم کورم پچاش کن. نیازش دارم الو استقبال ما چه؟ مال همه؟ آه. No. میگیری ویری فرشته برقا در رایه یعنی بینو فراد داره وقت که دام بینید بالای زنه؟ چطوری سری مثلا یوم من هرچی نازی گو من هرچی نشق نازی هرچی تی گفته کلا همون غیر است همون اینو دفی رسی اصلا دقیق تو بگه یه ده بوا بش تای پیلش واسا پیلش تا بوا الان زی؟ الان اون میام گری؟ کشتی او کشتی هم سالش میزه نه خب که گفته ولی خام کشتی گفت خداوی نبافمش من تیلم نمیدونی دونی؟ خیلی قشنگه نچش خطت خوب بگم این نقش خوره نازه در گو دستی؟ همه چی تیکه های بسته سرمونه چه باقیه؟ حالا همه قلبی چه زنم سخونه تموم یه قلبم چهار خونه سلام سلام چطوری؟ مانه میبینی خوشته؟ نه چطور؟ کن گرفتار بیام نرسم میگم یه اینجا بشی؟ آمنه؟ عزیزم من بوده در میارم برو بذار بره پای میخوای بی پایین؟
خبه تو حیات مامان؟ بله. ما میگیرم نه؟ بتا خودم بشو کنم کمشنده. خیلی تاریخ خب ها نیبینم برقرار رفتم. خبر؟ و جایگاه برقراره خود دنیا بودش که دیگه برقرار بکنیم. نازی نه برو بیا. برو چای نخواه چای ست نخواه بسو بیاقا چای ست نخواه چای خیلی؟ ها؟ چای ست ست خاله مریض باید چای بخیری بهم نوال خیلی بوم کرو کتا سرد بود نه ده بسته ده یه چی بسته ده نرده همه نیبو نبردو دیده ده نبوش مقنده خونه تعالش نگوی بزنه چیلی بود کرم میخوره چیلی میه اما یه نخواه میتونه نشقشان داخلش باف چیلی ایدونم الان کرم بزنم میو بنام سکو میو همین چون تاش ابریشمی تازه خواستگش برو بسه پشتش خیلی کدرونه یه سر تاریک پشتش نه عالیه پشتش عالی ما چیزی ها پیش کشش این نخله خیلی سرا درست کنی؟ نه بشوری با این کار شد نه بچه چی؟ خوب دارم؟ اوله حسب نباشید نه وقت تو بردی اکتوزه طلا پا گردنم خوش کردی شرخدانه چقدر ازیت کردی ما کنه کارا نبیشه دست در نکنه روز چند تا باقی روزی یه 15 تا رنج دستمون نکن بابی؟ شو تابی بکشمش دومه؟ درسته برش بکشم قرار دارم بابکی برم کنم لباس عوض کنم تازه کار داری نزونم قرار دارم بابکی برم آمو کار داری؟ خدا الو خوب آقای دی؟ نه دیروز هی گویم بله چون دیروز هی گویم خوام باتون بیام الان میخوام رم که وکیل اگر سر کار نیستین و امکانش هست بیان تا با هم برم بله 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 شما کوره نی؟
اتفاقا هم مورنه. بله شما اونجا باسین یکم پایین تر مو سوارتون میکنم. قربان شما، خدا نگهدار. خدا خوبه آقای سلامت. آقای دی یه ای بر بشینی الله را هدی کنم. بیا چه خبر؟ اشکال سلام ممنونم. خواهد سلام. سلام کردی همون رو؟ چه خبر؟ چطوری؟ خوبی؟ خب چی کنی سر عقل بالاخره؟ من سر حق نمیام. نه من برم سراغ یکی دنبال کار طبیعی آدم چی بود؟ من به اصرار شما خواستم برم مهندسی مهم نیست. نه لینا اینو فقط تنها اینی که بخواستم کارت صبح بکن لینا. چیه؟ مگا شما نیه؟ تا برم جلوتر پارچش کنم باش انگلیسی سلام. سلام. خوبی سلام بشید. سلامتی. حال شما احوال شما بفرمایید بشید. خبر؟ سلامت ممنون تشکر قربان شما سلامت کنید. سلامت کنید. اون روز زنگ زدی؟ آره شوک بزرگ من وارد کردیم. والله از هم داخل شوک فرو رفتیم. آقای بفرم. بفرم. اصلا نفهمیستم چیه اما انگاری آقاتون زنده بله. چیزی که ما از شرایط و ضوابط فهمیسیم گاهی یه چیزی هست به نظرم از توی ساریگل پیگیر موضوع پیگیر کنیم و بیام و به خاطر به همین نتیجه رسیم. والا نخواستم بیام. بام فقط تماس بگیرم باتون بگم غیابی طلاق بسونینش. چون کسی که این همه سال خوشه و مردن زن ارزشی که دینش بگرده نه. بعد دلیل خاصی داشت این کار که اصلا الان یه چیز شاید بدهکاری یا موضوعی داشت. خب همین خواهم تو اصلا یه چیز هم شاخه داره مکرم تستاری گم بنده خدا حال درست حسابی هم ناشت فقط به چشم دستش بین جون به جش مثلا گم راست شد بگم مخون میترم هی برم و هی بیام ببینی که خود هم یه بچه کچیک داری سی خاطر همین بیام درومه گو این چند مدتی که من بیمارستان روانی بستری بیام واقعا این فرمون مامان جنین درش رو بری کنم بش گم خود نگو خیلی زرش کشم یه چند ماه که داخل بیمارستان روانی بیام و بچم هم ظاهرا ریلش ناقص بین و از موقعی که خون بیمارستان روانی بیام بیبرم بیمارستان و موضوع ایتوستی ما باز که گو محمد هم موقعی که از بیمارستان مرخصوبی گو بهترین موقعیته که و فاطمه جدا و گم شما هم بش بگیم مردم انده باید هم مهریه بیام هم مثلا خب یعنی داخل اون موقع با هم مشکل داشتیم؟ نه اصلا مشکل نشت از ترسش چی؟ و حتی هم ما عاشقانه با هم دیگه ازدواج کردیم تو نمیگید و همینش و درومه اون موقعی که لنا ساری گلبی خبر داشت همچین اتفاقی بستن
و خوش مجبوری که سالی بده که من اذیت کنه و حتی آدرس او وکیل محمد دا و سالی گل یعنی این همه با زمینه قبلی بیان و خوش گفت بره خونه و فاطمه بستون یعنی یه برنامه ریزی از طرف شوهرتون شرایط پیش بیاد ما حتی به سالی گل گفت پس چه موقعی که رای زندان این لباس بونه که گو موقعی که زندان بیام خودیون بیاد گو ما همیشه هم گو اصلا نمیشه گو او طول یک سال نمی که لنا تیم بیاد اصلا سرم و لنا نزد که بینه لنا خوبه لنا خوب نیستن گو سر نزد اصلا بعد اون سو جد رومه بشه که وقتی که رایم بیمارستان و این اتفاقی به چند رسای گم آهد گیرویم سی همی گم اولین کاری که کنم و فاطمه ایگم کینه گفت خمم و دستی اون آمنه دام نوروز و خم و نوروز گویم که بره و وکیل نشونش بده که خواستم اینطوری از زبون من نشون اگر از زبون من بفهمه و زندهیه شاید خیلی از حرکت باور که اصلا نیبوسه و خدایش هم همینطوری ما خواستم اول برم باش جر کنم ولی وقتی که حال روزش دیام و دیام اونطوریه کم آروم تر ما تنها درخواستی که از شما دارم هر ردی که داشت بگیرین حتی یه سرنخ کوچیک هم پیدا کردین و ما بدین مخم فرق از که شما حکم بدینش بگردین مخم دنبالش بگردم که ما بخییم پیداش کنیم یکی دوتا راه داریم یکی که ما یه شکایت علیهش کنیم و اگه خط سیم کارت به نام خوشمون بدیم نقطه زنی کنیم ردیالی کنیم سیمو ببینیم الان کورمه یکی هم که اگه آبل بانک کارتی به نام خوش بود و جای باش خرید بزنه ما کنیم از طریق بانک به اون پایانی فروشگاهی بفهمیم که کورمه مکو استانه تو شهرستانه داری چی کنه و یکی بشن میده که کد ملیش از طریق سامانهای بیمارستان و 115 اگه جایی بره دکتر با کد ملی خوش میتونیم بفهمیم که کور رفته دکتر. فقط یه سوال اگر امکانش بیبر مثلا از کشور خارج و بوی آیا اگر شما استعلام میگیره سیم کارت برنامهش بود یکی از کشور خارج بود چون سیم کارت های خونون داخل بقیه کشورها خط میدن که بخوام بگیریش کنیم اما از طریق حالا سفارتی که رو کشور رفته کنیم بفهمیم که آیا از کشور خارج رو رفته خب شما حتما این کار سیما انجام بدید چون باید اصلا این موضوعش پیچیده بود مشکلی نیست چون باید باز ضبطی مطالعه فکر کردم خواهد میرم مثلا خصوصیت شخصی رو داره خونه رو بمیسه و دوره ولی الان تمام کسی که ما خیلی دوستش داشتم کسی که مثلا پاره جیگر موبی این بلا سر ما بود و ما همیشه هم زندگی با صحبت کنم ما اگر روزی به هم خسته بودیم قشنگ جدایی بودیم نیازی نیست که تو حرف بزنی یا حدیثی قشنگ تو راه خاطر من راه خمیرم میگه به این بابت مثلا اینجوری من خارقه چون واقعا 2 سالی که ما فکر کردم میرم نور زجر زیاد کشیدم 5 ماه بیمارستان روانی بیام بچم از وری سال نام دستم و غذای بعدی که خودتون بهتر کنید و خیلی سیم سخته و اینکه بفهمم کسی ضرب نمزه که از خودم بخوام نزدیک تره پرسین شاید مثلا ازدواج مجدد کرده بود هیچی نگفتم ساریگل فقط دومه تو با ما زنگ زد همین فقط بعد تماس بگیره با هم یکی شاید پای شخص دیگه در میون بی بازم اگر شخص دیگه هم در میون بی چون مثلا ما همیشه با هم حرف زدیم میشه خب بگم اینطوری راه رو جدا کنیم تو نمی که مثلا بخواه خونه نبخواه بستونه یا این حرف و احساس میگو شاید پاش با وکیل میکاسته بود اگر مثلا محمد پیدا کنیم شاید اصلا به راحتی وکیل خیلی پیدا کنیم و یه پرونده خیلی بزرگی به راحتی اما خب موضوعش خیلی پیچیده بود و اولیش اینه که ما با بتونیم محمدی پیدا کنیم ببینیم کودنیم چی کنیم شغلش، درآمدش، زن داره، نداره اصلا علتی که این کار با شما چی بود؟ آیا مشکلی، موضوعی، چیزی داشت؟ نه. اول مهرس کنیم ببینیم موضوع چیه
حالا یکی بخواید شما از جدا بگوین یا حالا مهریتون ازش بسونید یا هر چیزی، اینو همه باطل رو بگید چون ما پیدا کنیم. ولی ما بخوام غیابی ازش جدا و بوم، آیا امکانش هست؟ غیابی باطل رو بگید که 2 سال حالا ما واسه دادگاه مرس کنیم که ایشون زنده بیده میمونه و یه قانونی هست که اگه شوهر و هم خانومش بچه شکل کنه ببر به مدت بالای 6 ماه و بهشون نفقه نده، خرجی نده، زندگیشون رو روال نیاره، خانم بیتره طلاق بسون. حالا شما یکی با اشارات مثلا بالای 2 سال 2 سال الان از این موضوع درسته که سخته، اما خب راه داره که ما این موضوع مثل قاضی روشن کنیم تا بتونیم شاید بتونیم طلاق بسونیم. اما همه اینا به نظر من اول اینه که ما اصلا باید یامان رو پیدا کنیم، این موضوع چی بید، چه نوع بید، علتی داشت، موضوعی داشت و بعد شاید رو برای انجام بید. به نظر ما سالگل از جاش باخبره. به نظر ما نه، ببینیم چون شما نمیش حال رو پیش خیلی خراب بید و سالگل زنی هم نمی که به همه همه سال دونست که شعارتون نمورده اما از شما فهمید که خیلی میشه بوده که آدم میتره هر حیولایی رو واقعا هر کاری رو کنه. به نظر من کسی که داره 2 سال یه نفر بهنون کنه هر چیزی که بگی ازش کنه و یه چیز دم ایگار خواستم بگو و ایگار ترس داشت بگو، فقط ایگو تهدید آورد بالای تهدید نامی آورد بالای بعد خردش حالا ده نورو کسی تهدیدش کرده بود این حرف نزده یا هر چیزی دیگه با دکترها صحبت نکردید اوضاعش چطوریه؟ اوضاع اصلا کلان ما که رندیمش خیلی ضعیف و ببینیم خیلی ضعیف و ببینیم اصلا او سالر خب مرخصش کرده مونشون مرخصش کردن ولی قرصل خیلی دوز بالایی داشته و بخوام حال جسمش اصلا خونه حال رو اصلا حفظه این شکل بخوام فهمیم اصلا چی باید خیلی حالش بد بود و اینکه طوری هم نمیتون بخواه فیلم بازی به نظر خودتون حالا چون شما هم چند سال باشید داخلی خانواده به این ارتباط داشتیم باشون به نظر داره واقعیتی بله چون بعد از این همه سال اولین باری که ساریگل به این مدل و این شکل بیام حالا با شما تصمیم با شما پیگیری با شما به نظرم بذاریم یه شکایت ابدی نهزش انجام بدم ببینیم که این یه ردی بهش پیدا کنیم یا نه اگه ردی پیدا کردیم حالا بر شرایط بعدی نه جز به جز که ردی جلوتر دستتون در نکنه ممنون از لطفتون با اجازه خدا نگهدار جبران کنم با اجازه خدا سلامت سلامت خیلی عالی سلامت دوباره تزیاد میکنه یادش بالا شما هر جا دستور بدی برای بستنی برش برای بستنی بیارم سه زولت بیارم سه من قربون تو برم به اما اپراتور پاسپا چی میخوری؟ نه اما اپراتور آره بهش بگو کارت نفیز برفیز خواهیدی به نظرم بیرون بشینیم بخوریم اگه جا بوره جلوه من شروفتیم داخل چه بیارم؟ موز دارد کوچیک بسیسی کوچیک خب برم این تو چی خوری؟ ما بستنی قیفی شما چی خوری اپراتور؟ به سنت سه فرق نکن تو بشین تا بیار بستنیتون رو بسونین اینم بلین سیلنا این اپراتور هم میتونم برم این بیارم نه ماما بیا برو داخل
میخوای بری پشت بشینی؟ خب بذار ماما بستنی تو نخور تا بریم الان نریم همون اینو خود مامی من پنجم کنم